کامای گل سلام. از پیش کست یک دو دونه ویدیو جور کرده بودم. موضوع نایی بود که حالات یا زرجات 40 سال پیش از دور عبدالرحمن. و اردو ویدیو کست بنیاد چی یک سیمای آفیشیل رپورت بود از یک بریتیش آدم در نام کانولی آرتر که او کست رپورت کست در چیزش پبلیش کرده بود در یک جرنل در نام The Journal of Asiatic Society of Bengal. خب اینج کست ما اینش مدرو بنیزی مینگنش مو کر گوگل کن ایر کست پیدا میتونین در قراری کست. خب خلاصه کست ما او تقریبا پیشنهاد ویدیو که جور کرده بودم مو رپورتینگ که او کرده بود از بامیان و یکاولنگ کست و همیتر درباره سردارای یا میرای دایکندی کست و تقریبا او رپورت امونجا مکمل شد. من میخواستم گو اضافی ویدیو کست درباره جور کنم چر که تقریبا کور شده بودم و یک دیسکریپشن یا زرجات که کرده بودم زو بنیز دور از او بعد مطلب یک ریزه دیسکریپشن از رگو میده و او تعلق شی قد سلیوری مارکت مطلب او زمان که مردم کاروباری انسان ها را کستم شد. ما مطلب ذکر مطلب کم کافی دارک است مزو خاطر ما نمیخواستم دوباره زو کست موضوع جور کنم لیکن پیشنه یک هفته در کویتا اونایی که تمامی از خبر من سوشل میدیا عام شده یکو دنا دختری ازره کسته اقوامشه ویدیو جورنه ویدیو اپیل کسته در کشمو تمام خبرن که دمزی روزات اول درو موضوعش کسته میچله دیگه منیزو کسته بنی دیگه ویدیو هم کسته برو بدن میشه که منیزو کسته تشدد میشه و دختر کسته تابالی مختلف ویدیو ها کسته برو بدر کدر خلاصه چر که ما منی گراوند نیم چر که با انفورمیشن از ما کسته سیکن هن انفورمیشن مطلب تو روی سوشل میدیا ما همزو خاطر کسته ما خبر نیم پورا دیتیل زیر خبر نیم موتیویشن از نار خبر نیم و آدمایی که انوالو نار ما خبر نیم دیگه لیکن و آدم لیکن همین قسم خبرم که همزو خاطر من نمیخواستم دوباره یک موضوعی که انسان خبر نیه انفورمیشن چه بسیار نامکمله ما منیزو که است بایم دوباره زو گپ دیم و دیمیج کن و آدمایی که ویکتیم است و آدمایی که ریل ویکتیم است اونا را که است ما بگم دیمیج کنم دول که است از خاطر انفورمیشن از ما که است همزو خاطر که است ما نمیخواستم دوباره این موضوع گپ دیم تاکه تمام چیزا اوپن شونه کلیر شونه لیکن ما از خاطر ازو بس اما آدم گفتم یک چند اکسپکت دیگه که ریلیتد تزی موضوع است ما اونا رو میخواستم که است موضوع جور کنم لیکن ما میخواستم که یک تاریخی بیکگراند هم که است ما کم دبلیزی بیدم مطلب ما چرکی قومات مطلب ویدیوها جور کردم مختلف آدم آمادن مختلف ایسا که است دیگه همونطور که ما خبر شدی که همونطور که ما منی سوشل میدیا خبر میشه توی امزو که است بیسیکلی سورس انفورمیشن از مویه از بدقسمتی که است که است منیشی میتونه یک گلوک چیزا فیک باشه یک گلوک چیزا که است کو خاص موتیویشن داشته باشه انفورمیشن که تو روی زومای نمونطور که ما گفتم فرست هند انفورمیشن اکسس نداریم و امزو خاطر که است منیزی امکانی از این است که یک غلط انفورمیشن بگیره آدم پاسان کنی و من کوشش کنم که نشنه تا حد ممکنه که ما میتونم خود کست از این دور نگاه کنم. خب به هر حال مریض یک چند اظهار خیال درباره این موضوع آمد و کست امور میخواستم کست موضوعی تاپیک جور کنم و زنگل از خود کست ما این موضوع کست توخ کنم چرکی ای که مطلب یک ویدیو ما یک وایرل میشه مردم کست ورمینگرنا ایموشنل میشه و او که ریسپاند میده لیکن او یک کلان حصه دیگه معاشرتی دیولپمنت شده در زی دوران اونا را کست برملام. خب ما مطلب پیش ازی که بور تاریخ را بگم میخوایم یک چند دنه امزی چیزار که شما شندین ما هم شندم ما خالی کست ریپیت کنم ما میگم کدام شی یک اپینین از خود خور میدم بس ما بس واپس طرف از مورد خاطر کم حوصله کنین چرا که موضوع عامیانه لیکن تاپیک عامیانه لیکن اهم است در نظر است. خب یک ایسا که مردم آمد یک پرسپکتیو مطلب بعض آدم که اینجا کامنتری مکد اونا کسته مگه که اولادایش شما خیال کنین مطلب ریسپانسیبیلیتی پیرنت کسته یعنی مطلب یک کلان ریزن که ایتر ویدیو ها مایه درو کسته
که منیزو کس دخترای کم سن، یعنی مطلب مو دو ویدیو یا فوتوهایش که بدرم شو اندر 18 کم سن اگر دیگه جای باشه دیگه ملکا باشه کس یقین کو جخشو رزی کس فول د ملکی لیول مور، لیکن بدقسمتی کس پاکستان است اورم کس خاص طور پر یک تعلق چه گزی قوم باشه اون کس ازره وری تمامی کس چې ما خورپورت میکره بلکه مردمان شاید خوشحال شونه، یک بلوک مردمان کس خوشحال شونه مقص که مو خبری تعصبات نسلی قومی و مذهبی در زو حد است که مردمان کس توغن اگر مظلوم یک آدم که ویکتیم است مظلوم اگر او تعلقش قد قوم زونیه قد مذهب زونیه مردمان شاید خوشحال شونه، شاید چیزا کنه و بیکگراوند از این میتونه یم باشه که مطلب ازرار که است موتر که تارگت کیلینگ شد، بلکه اینا که است مو شناخت چرم که است مجروح کنه و خاص طور پر منیزی که است شناختی زن ازرار که است چرا که زن ازرار که است همیشه که است در مختلف میدان خودون خور که است نشون میدن. تمام یک قبایلی معاشره مثل بلوچستان که است منی میدان تعلیم ماشاءالله منی ادمنستریشن منی میدان صحت کم چون بسیار کمزور، لیکن استیل منی میدان تیچینگ که است حتی که منی میدانی مذهبی والا مذهبی سکالر که است خلاصه منی میدان سپورتس که است دیگه حتی که در منی آرم فورسیس که است خلاصه در منی هر لیول که است خاتونو از رکو که است بسیار یک اکتیو رول که است دامنان یک چیزا که است و ایژوکیشن منی زو تاپ، لیکن بدقسمتی اینی است که درو کس نه درو شناخت ازره کس منیزی مجروم شورم خاص طور پر شناختی زنای ازره کس و این در نظر از ما بسیار یک اعتماد دی نو دکتروی که میخواهیم میدان تعلیم یا میدان صحت میدان ساینس منیجمنت خلاصه هر شعبه زندگی که اونا میخواه که کار کنه منیز اعتماد زناره مجروح میشه، مطلب ایدنتیتی از نا مجروح میشه، هم از درونی خودی معاشره مو بلیز نه دباو مای از منی خانهایش کست بلیز نه دباو مای هم دیگه معاشره کست میشه، هم چر که ایمیج از نا خراب شده دیگه مردمان تر دزین خی که ایمیج جور نمی تر که دوباره مغربی خواتین باز مردمان تر ایمیج جور کنی مردمانی که مهاجر شده در افغانستان که ما اینجی خیال نکی هر دختر انگریزی که وش کده دیگه تو آزادی بریش چپٹا کنی دیگه اون مو تر ایمیج شاید درو جور میشه بس دیگه بچاک از دیگه قومای اونا شاید تر فیل نکی مطلب فری دیگه دختر ازره فری دیگه بور مطلب نمی جگیش کسته مطلب یک ایمیج از اینا کسته درو خراب میشه در نظر از ما که لورد پرشر کستم بلی فیملی آمایم بلی ازنامایم دیگه کستم زو خاطر کسته ما خو در نظر از ما اگر ما خو یک اندیویژوال در عنوان یک فرد و ما کسر گفته نمیتونی چی کار میتونی چی کار نمیتونی مو خالی یک کامنتری میتونی درباره معاشره کسته مو چیز که در فکر از ما مطابق سوچ سمجھ از خود مطمئن گپ خورمیزنی در نظر از ما که یک راکی کاونتری هسته که دختروی آزره کسته مزید باید مهنت کنن مطلب اونا یک ایمیج که اینجا دیمیج شده مو ایمیج خور کسته اینا بیلد کنن نشان بدن ریال فیس خور نشان بدن مطلب و اچیومنت خور کسته اینا نشان بدن مطلب دنیا را کسته امنا کسته منی میدانی چیزا کسته تعلیم مزید کسته کوشش کنن منی میدان ساینس باید منی میدانی آرم فورسیس خو باید منی اقتصاد منی هر فیلد که مطلب اویلیبل است هر اپارچونیتی که اویلیبل است صحیح طریقه کسته چیزا کنه یک تاکي امو عزت قوم شکنج مجروح شده عزت نفس شک مجروح شده امور بحال کنه نه مطلب عزت کسته صرف تعلق شي د مرتکانیه صرف تعلق شي د بچي ازرنیه ای تعلق شي د دختروش ما د خواتین چې ما هر کدومش مطلب رول خدا کنه که مطلب می بدخواهی قوم از مونای که میخواه مطلب ایمیجی از مور تارنش کنه در هر صورت چه ایمیج دختر مویه یا بچی مویه مو ایمیج خور کست مو بحال بیلی بلکه از او کدام بارتر کنی مطلب یک شما گفته میتونین یک ایموشنل سپیچ است میتونین در عنوان یک چیزا شما انترپریت کن لیکن حقیقت مویه اونایی که مطلب بهترین جواب مویه که شما کست اونایی که میخواه ایمیج شما را دمیج کنه شما کست کوشش کن که مزید کار کن مزید چیزا کن یک ایمیج دیگه کست شو کن نار غلط ثابت کن خلاصه یک ایموشنل تقریره لیکن در نظر از مسئله خود یک واپس بایم از بلی ٹاپک کست دور نشنم دیگه خو یک
इससे माशरा कैसे तर सोच मुना कि ये कोताही ای کوابه که مثلا ای کوابه کسته اونار سکول راینا یا مطلب سیل فون میده مطلب کسته دیگه زیمداری کسته بیغم است خوب گبه در نظر ما بسیار ویلیڈ پوینت است لیکن مکمل نیه از خاطر ازی مکمل نیه ما کم از کم در اینجی که شتو مطلب ما که بار یک گبر که ما شندوم مگه It takes a whole village to raise a child کسته این یک مطلب افریقن پروورب است مگه پورا یک دهات میخواه مطلب ایچر که منی افریقا دهات مطلب زونجی ناگرته لیکن لازمینه که دهات هر معاشره از خود لازمینه منی دهات تو که منی شهر والا تو که اگر ملک در ملکی والا لحاظ مقصد دیگه بازی است که تمام ریسپانسیبلیتی تربیتی اولاد را تربیتی بچه را کسته تربیتی دخترو را دبله شانی کوابان دختو کسته در نظر از مسئینی است بلکه کسته زیمداری پوری معاشره میشه اگر تو یک دنه دهاتی معاشره پوره یک دهات انوالو میشه منی تربیت ازی که مطلب یک خوب چیزا کن بس اگر تو منی یک دنه شهر میشنی زیمداری پوره شهر است اگر منی کمیونیتی زیمداری پوره کمیونیتی است زیمداری ای کوابا از تمام ٹاپ از تمام اول است زیمداری استاد هم است منیزی لیکن استاد هم تر که کوابس خود خیلی لیمیتیشن در استاد ده حد اسکول میتنه ده حد هم زو آورد که میتن تایم بده که مثلا کست یک استاد ما یک گنٹه ده استودنت گپ شمیزنه از بعد کست و سوشل میڈیا کست شاید 8 آور زو بیشنه 10 آور دیگه زور کست سوشل میڈیا کست کنزیوم کنه همانی سوشل میڈیا هر رنگ آدم کست ما گپ میزنه هر رنگ پروگرام چیزا منه همزو خاطر رول استاد بسیار لیمیتیده رول ای کوابه کست اینج بسیار لیمیتید میشه در دور از مو که مثلا موقت اینترنت کنکتی که تمام روز کسته روزانه کسته هزارها دانه ویدیو اپلود میشه روزانه کسته هزارها دانه آرتیکل کسته قایم شه فیلم ها ریلیز میشه مووی ریلیز میشه چیزام ریلیز میشه خب واپس بله گب بایم تر گبی علماء مو گب دی اس گبی انټلیکچوالز دی یا گبی سوشل اکټیویست دی هر کدام از نه از خود یک لیمیټیشن ده لیکن اگر هر کدام شي اینا رول خور کی ادا کنه اینا کسته باز او کسته میتونه کسته مو یک صحیح تربیت کنه مثلا ستوری ټیلرز مو کسته رول اینجا ادا داره که یک نریټیو بیلډ کنه چیرنګ نریټیو تو می دی آرټیسټایز مو کسته که مطلب چیرنګ ایمیج تو درو جوړ مونږ منی کسته خلاصه تمامی از مخابره که ما در گوتر دور است که کلچرال وار ریال است کلچرال وار کسته ریال است مردم کسته ثقافتی دیگه ثقافت میخواد تباه کنه ثقافت از خود کسته دامینیت کنه این بسیار چیز است خب ما منجی پیش از اینکه پیش برم مطلب یک دو پوینت کسته میزنم مطلب منجی امی واقع که شد منیزی کسته یک چند نفره کسته مجبور میشن شاید تا ایموشنز خو یا تا جذبات قومی کسته مجبور شدن آمدن پیش کیمره گپ میزنن ای کوابار نصیحت نه یا مثلا معاشره نصیحت نه یا مطلب کسته چیزا مگن در نظر از ما کسته بسیار خوب دیولپمنت یقین که ما اگر دلی خواهش از ما است که ایکا و بابا کسته میتر مثلا میگو باکولو لازمینه که هر کس که روی دروی کیمره میشنه و انتلیکچوال باشه باکولو کسته باید اینجا بیشنه روی دروی کیمره بیشنه اونا کسته می گبره که قد نوسیخ میزنه امو گبره که قد اولتاک میزنه روی دروی کیمره بیشنه بچه قوم خوب بگه مطلب ای تیم یک مردما اولتا کسته چای که مطلب هر ایج باشه اونا کسته قد ایکاوی خو قستی تایم تیرم اونا بلی سوشل میڈیا درو باکولای دیگه قوما کسته مای گبای خورمگه ما مطلب گو نمیگو خوب نمیگرم لیکن این درسته که بس نیراتیو از ناکسته دمونه زینی اولاتاش ما او باکول میتونه باکول چاینیز باشه او میتونه باکولی از ایندیا باشه او میتونه باکولوی چیزا باشه پس کلچرش مرافت کلچر مطلب صرف ده حد از اینی است که مطلب تو یک خاص ټوپی داشته باشی خاص کالا داشته باشی خاص فود داشته باشی اصل استوریه اصل چی تایپ ورلد ویو کسته تو دمونه دماغ یک بچه میندخته گیمینگ بچه کسته تو هم روز کسته برای گیم میشنه دیگه کسته اگر مو گیم دیولپرز نداره که مطلب منی زو گیم کسته استوری از مو باشه نریٹیو از مو باشه ورلد ویو از مو باشه بس بچه که منی ویدیو گیمز کسته که مور هر تایپ گیمز که نریٹیو از ناره که میده بس زونجی قصور از اولتانیه قصور از موه که مطلب کمزوری منه که مو در گیم دیولپ نمیتنه که مو ترویزو کسته مو تربیت کنی مو فیلم درو نمیتنه پروڈیوس کنی فیلم که
چیزا کنه بس او که فیلمی دیگه مرد ماروش کد نریتیو زنار چیزا بس مو ड्रामा अगर प्रोड्यूस नहीं होता बस अगर मो म्यूजिक प्रोड्यूस नहीं होता बस अगर मो क्लासेस टीचिंग वाला पढ़ाऊं बस अगर मो गॉसिपिंग अस खुद खुद नहीं होता अगर मो कस्ता शो वाला कस्ता चीज़ा वाला की ना कि दरो मिशना खूब बचार तो रोक नहीं होता कि तू चीज़ तो होना क्वार कस खुद खुद पर्सपेक्टिव दर हर कस खुद एक खास शौक दर دیگه هر فیلد کی اولادای ریزه یا مطلب بچه یا نوجوانای یا جوانای که اونا توغمونه باید دمونی زو باشم زو خاطر ما کم مزه گلاس خوشحال شدم با وجود از که بسیار بد دوره بسیار دقیق والا دور است که یک آدم درو ویکتیمایزد یک آدم درو ویکتیم است بازو هم کسته غیب است بازو هم کسته فورس میشه که نو بیانات تدبرو منیزو کسته درو اینجا درو پولیس کسته کوتاهی نه تریس نمونه شاید پس پشت چی گیمه و ما خبر نیم تو گفتم که ما فرست هند انفورمیشن ندارم ای درو قصدن میشه درو کسته بس اگر منیزی ویدیوهای دیگه قومام کسته منیزو ناسته اونا چر نمیشه چر صرف اینچ کسته ازره کسته یوز میشه اینچ کسته مو ایمیجی خواتین از مو کسته درو تارگت میشه ایمیج ازره کسته درو تارگت میشه درو عزت نفس و ازره اینچ کسته درو میخوای رگرد بده مجروح کنه درو میخوای ایدنتیتی ازره کسته منیز چشن ما خبر نیم لیکن هم در معلوم میشه از بروش کسته ما نمیخوایم گو سازشی تیوری اینچ کسته پیش کنم لیکن از حالات و شواهد هم در کسته بالکل واضح معلوم میشه نه که برای پلیس کسته از یک کامره چیزا بدور کدو آی پی ادرس بدر کدو یا از بله سوشل میڈیا تریس کدو هیچ مسئله نی عام آدم میتونه در نظر از ما خو برای چیزای نمیتونه وقتی که نه اکتیویستار میتونه پیدا کنه دیگه ملکا مردمار پیدا نه تریس نشره منی کویتا و جای کسته ریزه که یک آدم خانهش معلوم داره آدمش گرفتار بریز نخی ایزی فول ایزی است همزو خاطر ما هم معامله صرف یک قص ساده نیه پس پشت ازی کسته چیزای خوب به هر حال ما نمیخواست بلی تاپیکا کسته برو بدرشنی چرا دیگه قومام کسته بلیش گپ میزنم ما میخوایم بلی موضوع خود خوبایم خو یک است امیر گپ گفته که مطلب یک موضوع بال شده واریز گپ زدشته که ای کبابا همزو خاطر ما هم که دزی حد کسته صرف ای کبابا کسته نمیتونه کبابا کارش دبل شده مطلب گرگاه اونا کسته صرف دزی حد بود که مطلب اسکول رای کدو بود یا مثلا کسته نصیحت کدو بود یا کار یاد دادو بود یا گو هنر پیشه یاد دادو بود یا اونا ذره دزی موشه که اونا کسته نه صرف سوشل میڈیا از نار کسته مانیتر کنه نه صرف کسته سیل فون شرطو مانیتر نی لازمی نه که تو زور زبردستی و چک کنی وس خود طریقه داره منیزی کسته باید یک وابار یاد دادش نه که مطلب شما چطور میتونین سوشل میڈیا را کسته بغیر ازی که انویسیو باشین انویسیو یعنی مطلب کسته زور زبردستی کنین یا فیزیکلی چک کن نان انویسیو چطور کسته مانیتر کنین سافتویر ها ملاوم شد طریقه کار هسته که دیگه مردم همونه که بابا خبر میشه توریزو که اولاتایش چیرنگ اکتیویتی نمونه سوشل میڈیا چیز توغنه چیز میخانه چیز وشمونه چیز کارمونه قد کی گپ میزنه چطور موشه که فرینش نیه و دیگه کسته ذمہ داری هم شده که تو سوشل میڈیا کانتنت جور کنی که تو نمیتونی از کنزمشن شروع کنی بس اگر تو خالی کنزیومر بودی اولاتایت هم کنزیومر بود بس از اختیار تو بدرم شد تو تا یک حد رکسته کنترول میتونی کانتنت شکسته برای امزو خاطر تو کسته باید کمپیت کنی اونایی که ویدیو لاگ اونایی قضنا باید کمپیت کنی اونایی که ویدیو گیم پروڈیوس نه تو کمپیت کنی اونایی که مووی جور نه کمپیت کنی ड्रामा वाला تو کمپیت کردنی مجبوری دور از موسته اگر کس تمام زی قرار نمیتن مو کی چیزایی درو نمیتونه از واسه بدور لیکن مو مجبوری یه متر گفتم که رولی پوره معاشره است که اینجا باید کسته هر کس باید اینجا رول خور کسته ادا کنه نه منی سوشل میڈیا باید کانتنت جوش نه بله ورلد ویوز پرسپیکٹیوز مو واش چاہے کہ وہ مطلب تعلیمی ہے چاہے کہ مطلب بله سوشل ایشوز ہے چاہے کہ وہ تفریحی است کسته چاہے کہ وہ ساینسی است هر کس مطابق واسه بدر کنه دیگه کار نمیتونه جگو باکلو حتی که کوکینگ کسته حتی که مطلب کالا کوکدو حتی که در نظر از ما که چیزا همو کارهایی که عام یعنی تو برای خاطر چیزا منی در نظر از ما ریسپانسیبلیتی خاتونو است ریسپانسیبلیتی دخترو است ریسپانسیبلیتی بچه است ریسپانسیبلیتی آرتیست هایم سیاست دانایم تمامی کسته اینچ کسته در منی میدان تاشنه خو یک پرسپکتیو شد که مطلب سوشل میڈیا ماده و چیزا ماده یک ایسی کلچرل والا ورک یا ایسی تربیتی والا یا ایسی ایژوکیشنل والا یک اکسپیکت است که دوباره ازی شده منیزی کسته باید تمامی ذمہ داری خطا کنه اما قصد که ما میتونی ما برودوری که امرا میشنی گب میزنی
دغه زینی که مطلب کی تو کی نامونه لیکن مو که مطلب مو ریسپانسیبلیتی از مو است که نراتیو دیگر که بخوای کانتر کنی نراتیوز خود باید مو استادش روی دوری کیمرا بگی چای مو بخوای چای نخوای این ضرورت تایم است و این که است صرف مو در گفتم ریسپانسیبلیتی اینتלקچوال نی هر کس است هر عمر اون چای کنای ای که بابایی که کالج نرفته چیزا نرفته اون از خود اکسپریانس لایف اکسپریانس در از خود یک پرسپکتیو در خود چیزا در اون باید دمنی میدان باید روی کیمرا بشنه باید بگه دغم خنده دغم چیزای مردمانش نینجی باید اجای گوی از رو بشنه روی دوری کیمرا بگه با کلوی از رو باید بشنه بگه دورش است اگر مو نکنی بس نراتیوی که ای که بابا هم تن داشته پرسپکتیوی از او گم میشه دیسپیر میشه که است خالی ریسپانسیبلیتی علمانی که است اینجا که است باید بشنه ریسپانسیبلیتی عام آدمان که است منیزی است خاص طور پر ریسپانسیبلیتی ای که بابا اضافه ریسپانسیبلیتی است لیکن دوره خب دیگه بار تمامی خبر مور یک پرسپکتیو دیگه که است هیر مطلب از گات بالی گفته شده بار که است گفته شده می که است امی دفکی این دختر که دیسپیر شده بلیش که است درو ویدیوهاش مایه درو بلیش تشدد میشه خلاصه در این دورانی که است ریسرفیس کرد یعنی این موضوع که است دوباره تاپیک بال شد که مو 20 سال مو که است شکار دهشتگردی شدیم مریضی دهشتگردی که است 30,000 زیاد نفر که است شهید شدن اونایی که شهید شدن نه ناوری خانیخ بودن دیگه اقتصاد زو خانه که است سرانداز شدن به هر حال ایموشنال دیمیج یک طرف است تراماش یک طرف است سایکولوژیکلی یک مطلب سوشلی امپکت میشه ولیده حساب است اقتصادی طور پر ندارو بسیار کلان دچکم میگن 30,000 اضافی که است بله چیزه دوگونه زو که است زخمی شدن و فامیلای که زخمی شدن علاوه زو که مطلب ناور خواست دست میدن اونا که است مجبوری حال اونا خیال چی بله معذوریت از نار که است چیزا کنه بس این قسم مردمایی که مهاجر شدن ما خبر نیم مطلب اینجا صحیح چیزا خو نشده لیکن شنود است دیگه مطلب یک چیزی که تو میشنوی موگی ما خبر نیم مو استاتستیکس کنفرم نداره لیکن مطابق چین ادعامیه که مطلب 50,000 نفر که است مهاجرت کرده خو اثرای زوناخ که است مایه هم اقتصادی مایه هم سوشلی مایه هم بلیزی که مطلب تو کلچرال پروڈکشن یا قوم رو کپیسیتیش که است لازمیه که بلی نه تمام که است بلیش اثر انداز میشه دیگه خو یاری آزرگو خو اونایی که اسمانی کاربرای آزرگو که از دست دادن نوکریای که از ناز دست دادن خاطر تارگت کلین که موو کردن صرف خو بیزنس ها که اونا لاس شد رفت از بین که رفتن اونا خو از خود خاص اونا هم از خود امپیکت دار خب مطلب یک پرسپکتیو یا ریسرفیس شده که مطلب یک گب زرو زدم شه که پنجاب رجایی که مردمایشی ناز دهشتگردی تیر کردن نه مردمایش که استرنگی آزرگوری لیمیت شدن که مطلب اونا کاربرای د بازارا لب کاربار نتنن از علاقه خبرو که اونا نوکری نتنن ملازمت نتنن اگر اونا که از چیزا سفر نکردن مهاجرت تا ونیز نانشتن اگر اونا که است درو از خاطری بزی که انفلیشن این شده از خاطری زی مهنگایی گرانی که شده که گیپ است منی اینکم مردم منی از که مردم درو منی تنخواهی یا منی آمدنی شی قد اخراجات که درو قز اضافه دروش داری اگر منی پنجاب مردم که است درو برش مشکل میشه که اونا که است کنه آزرگویی که 20 سال هم اقتصادی طور پر دیمیج شدن هم کلچر شکست هم آدمایش از منش رفتن بالکل از لیاز دیگه خو لازمیه که اثرات از بله معاشره از چند برابر است پریشر از که است چند برابر است خب این خاص یک کمیونیتی خبرو در منیزی که باید رول حکومت باشه لیکن بد قسمتی مو خبره که حکومت پاکستان که است چی رنگ است مطلب ذمہ داری که است دا نمونه 20 سال یک معاشره که تارگت کلینگ شده ریسپانسیبلیتی حکومت بود که و آدمایی که شهید شدند او خانوار که است برای ریهابیلیتیشن از نه که است کار کنه اونایی که زخمی شدند اونا ریسپانسیبلیتیش گرفتش نه خرچایز نه دادش نه ریهابیلیت نه خودی پوره چیزی ازره پوره قوم ازره که است هر کس ده هر لیاز هر خاندان هر فامیلی تقریبا متاثر شده هر شخص متاثر شده این 20 سالی ریسپانسیبلیتی حکومت بود لیکن منیز نشد خب نالی یک پرسپکتیو ازی بود که مطلب خو مو منیزی که مطلب آدم ازی پیش که مطلب پریارتی آدمایی که من آزرگو منی حکومت داشت یا نماینده‌ای که آزرگو منی حکومت داشت ازی پیش پریارتی می بود که یار روड جوړ کو سړک مطلب که است یک 2 ویل او مسئله است
رئیس مسئله است، ایشوی سیریس است. اسکول زرد است. از پیش هم میشد مطلب اسکول میشد، کالج میشد، روड میشد که است چیزا که است او گایس مطلب اینی که است ایشوز بود. لیکن نمایندای سیاسی حضرت هر لیول است. ما نام گو کس را نمیگم، ریسپانسیبیلیتی تمام است که مطلب منی پالیتیکس است. ریسپانسیبیلیتی از نبود که مطلب گناه است منی خمشش گفتم شد ریکارد جور شد که 30,000 نفر که شهید شده، خانواده از کدام کندیشن چی حال است، چی رنگ امداد میشه. باید قد حکومت این نیگوشیشن شده شد، ام د صوبه لیول شده، د فدرال گورنمنت کسته باید پارت پالیتیکس بود. منیزی چی قصد شده باید منیزی کسته امی تر که ما روی دور کیمرا استادم شد باید نماینده از مو کسته ما استادم شد مو گفت هر پارتی کسته چیز از خود ذمہ داریش اونا باید میگفت که مو تبال چیز کار کرده. متر که د زخمیاش این که د مهاجرت ها که شده مردم ها کسته یک ساسته که منیزی کسته در نظر از ما مردم ها از موم در سستینه اونا کسته نماینده خو سوال نمونه که چیکار شد خانواده شهدا، چیکار شد خانواده معلولین یا زخمی ها کسته چیکار شد، مردمایی که مهاجرت کردن مجبور شدن مهاجرت کردن خانواده از نه چیکار میشه، کمزور طبقه کسته اونا چیکار میشه. این حصه پالیتیکس از موید نبوده، حصه پریارتی از مو کسته نبوده و باید شونه. خو مطلب می چیزا کسته کو موضوع بدر شد که مطلب یک حصه خو ذمہ داری کوابه تعلیم تربیت از تعلیم استاد و علما و این چیزا هست. لیکن یک حصه جو کسته اقتصادیه و او اقتصادی که مور دمیج که شده حکومت منی کمپنسیشن زی برای ریهابیلیتیشنی خاندان ها افراد و آزره از هول چکار شده. ای سه پالیتیکس آزره باید باشه، علاوه روड و گیس و بجلی و گیس کسته ای حصه باید شونه سیریس شونه گفته شونه برای زی دیسکشن شده. ما کس بلیم نمونم درو چرکی کاری بلیم نیه هنچ کسته کار کردیت گرفتونیه. یک معاشرتی مسئله است که برای اینکه است تمامی مو کسته درو از این متاثر میشه. منیزی کسته رول شنه این رول افراد نیه، یک فرد این مطلب 20 سال که تارگت کلینگ شده یک آدم نمیتونه این مسئله را حل کنه. معاشره از مو از هول کمزوره نخواد از بس از کسته برو بدرشنه و این کمزوری کسته معلوم شد. مردمای وطن که مهاجرت کردن دو کویتا آمدن جخشور از نار مومنی سوشل میڈیا وش کردی مردمان گفت منی روډا آمده یا منی گلی آمده یا منی مانبارا آمدن یا مردمایی که حکومت اغوا کرده دیسپیر کرده برده پس پشت از نکسته جخشورای از نکسته. به هر حال اگر اونا منی حکومت بودن یا هر چیز بودن اونا خود اینچ که آمده اونا مهاجره اونا پناهنده و هر پناهنده از خود یک خاص حق و حقوق باید کسته داشته باشه. حکومت ها نمیتونن اونایی که پناهنده میشه اونا رو گرفتار کنه و دیسپیر کنه. خب خلاصه منیزی کسته چیزا است ای سی پالیتیکس است که مطلب پالیتیشنزم باید منیزی کسته انتلیکچوالزم کسته ریسپانسیبیلیتیش میشه که منیزی موضوعات کبده منیزی چیزاش نه یک اکونومیک پرسپکتیو کسته بس ای کسته یک در نظر از ما کسته یک ایسی دیگم کسته در منیزی کسته ما باید اید کنی منی و یسته که مطلب سوشل میڈیا کسته یوزیج چرا ایز مردم کسته مدرو کسته چطور منی فرض کو که سوشل میڈیا مطلب یک خوب یوز هم است در نظر از ما مطلب یک بد یوزیج هم است منی ایزو کسته. خب خوب یوزیج چی تر است بعض اوقات قومایی که فول مجبور میشه مطلب مو خبر حکومت پاکستان کو نظام نداره که گو سوشل سیفتی نیٹ والا کسته گو پروگرامی که نداره که فرض مثال کو آدمی که باکول میشه یا فرض مثال کو که یتیم میشه یا مثال کو بیوه میشه یا فرض مثال ده گو مجبوری لیاز کسته نمیتونه که خود سپورت کنه یا مثلا ناجور میشن خود سپورت نمیتونه. حکومتی پروگرام نیه برای تر آدم وزنا مردم مجبور میشه روی دری کیمرا ما مطلب کسته از مردم از خود کسته مدد میخواه. بعض اوقات مطلب لوکل تی وی چینلایز مکسته مطلب ویدیوز نارنه بس فون نمبرز نار میده مطلب چیزانه یک ریزن چیه ترسته که ترست ایشو است چرا که سوشل میڈیا مطلب غلط یوز هم شده کل محترم کیساش ده که مردم ضرورتمند نبوده لیکن آمدن میسیوز کرده مطلب ترست مردم هارت شده آمدن مجبوریه گفتن لیکن مجبوریه صحیح مجبوری نبوده.
مطلب ما از خاطر از اونجا ترست ایشویی که مردم هم گموز اینج پیسه رینی مطلب ده حقدار مرزی از غول کسته خو خلاصه اینج ترست ایشویی هم خاطر مردم مجبور میشه کیمرا بده فون نمبر بده که دایرکت لیکن منیزی کسته عزت نفس و آدمی که مدد میخواه مدد کارش است عزت نفس زوم خسته کسته مجروح میشه این مطلب یک ایسه دیگه است که در نظر از ما بسیار اهم گفتم و کافی ویدیو در لینک شما کوشش نم تیز برم که ایر کسته کوتاه کنه خلاصه در نظر از ما وقتی که یک جایی که حکومت در کمزوری نه در دغول نمایه بعد اون کسته پالیتیشنز زمو کسته اکسترا کار کنه و خاص طور پر این موضوع اقتصادی مردم را کسته بحالی مردم و کاروبار شکسته باید تاپ پریارتی باشه مطلب کنه تاپ لیستی باشه و هم آدم کسته اونا باید ریمایندر داده بوره کانستنت باید نیگین کنه باید نرتنگ کنه سیاستدانای خود و مردمایی که رول در منی حکومت کسته آواز شکسته شنیده میشه اونایی که منی ایوانای حکومت گفته از آواز در اونا هر پوزیشن کسته هر کس باید کنه intellectualism و responsibility شسته که بیشنه لکایی کنه including ما کسته باید گفتش نه لکایش نه چای تروی اخبار میشه چای تروی چیزا میشه چرا که بار کسته ریمایندر داده بوری تنگ کده بوری حکومت ها کسته سوشل اکتیویست ازمو کسته بار باید دوباره ایزی کسته پرنس کانفرنس کنه یا احتجاج کنه یا جلسه کنه یا جلوس کنه کانستنتلی ریمایندر بیده جخشور کنه تاکه حکومت در مجبور کنه که مطلب 20 سال کی ازرگو که دمیج شده کسته باید بریزو کسته دمیجای شرکسته باید منیزو کسته چیزش نه تاکه این معاشرتی خرابی کسته دینجا نشد خلاصه رول ذمہداری تمام به خیال از ما زیاد شده چای که وی کبابه چای که استاد چای که سوشل اکتیویست پالیتیشنز هر کس ده هر کپاسیتی کسته تمامی کسته رول ذمہداریش کسته زیاد شده ایمیجای مو خراب شده برای ایمیج ریهابیلیتیشن خواهم کسته اینج کسته بسیار در نظر ما چیزات کار خب یک مطلب ویسا شد بس ده گفتم که ده گوتر معاشره در نظر از ما که ایدی ور یک بسیار یک ایدیل سولوشن عادت ایدی از خاطر زو ایدی جور شد که حکومتی اداره پاکستان که او قرار که ریسپانسیبلیتی زو بود او از غول دیسپیر بود از غول گم بود غیب بود همزو خاطر رو کسته مجبور شده از خود خو کسته شیلتر جور کنه شیلتر برای او دختروی که است دیگه اولادای ریزه قدای که بیخ جنگ دن یا ناراض شدن از خانه تطانه بغیر از سوچ نه که انجام شی کسته چیز میشه بزونا کسته غلط جای مور بز ماخر مجبور شه بلی روڑا میر سیدی اونار کس جب من اولادای ریزه کسته قصیش کسته اونش دن مطلب یک سیف هاوس داره دیگه مطلب که اونجی کسته اگر گو اولادی ریزه گم میشه گو مهاجر کویتخ مرکز مهاجرت مردم از ایران اینج ما از افغانستان اینج ما استاپ که از غول مردم بیسر و بیسر پرست ممنه یا مثلا یگو کس که کانای کوله یا مهاجر یا چیزایی ناجور میشن به چیزا میشن دبلی رود برایز نا کسته ایدی اوری در نظر از مو کسته یگو در نظرت داره خاطر زو ضرورت این میشه که هر کس که ضرورتمند او کسته طرفی ایدی اور یک فیس بوره در جایزی که طرفی سوشل میڈیا بایم ترست والا ایشو کسته مرسنش کسته حل میشه که آزره ضرورت داره که یگو دنی ایدی پیدا کنه که مردم دیگه ترست کنه اونایی که میخوای خیرات بده در نظر از ما که است آزره بسیار مخیره بسیار دستواز داره بسیار دستکلان داره نه اینجی کست اعتماد ولی شو یکر گو دنه ایدی و نه آزره پیداش نه در نظر از ما آزره گو میده قوما میده کسته و اونا میتونه اونایی که اولادای ریزه یا مطلب دختروی است یا مطلب خاتونوی که مطلب بی سرپرست شده یا مطلب اونایی که ناجور یا ضعیف یا مسافر خلاصه هر لیاس که اونا چیزا میشه اونایی که شیلتر داشته باشن سیف چیزی جگه داشته باشه خوراک شی حق شی چیزیش کسته بریش کسته پروتکشن شونه تاکی انتر غلط آدما کسته اونا را استعمال نتنن بریش کسته دیگه از خاطر از بس اونایی که ضرورتمند اونا کسته مجبور نشن که روی سوشل میڈیا باین فون نمبر خو بده از مردم کسته مدد بخوان عزت نفس کسته مجروح نشنه بلکه اونا ایدی اور آدم باشه پیش زو بره بگم این مدت کار مسته بس ایدی مردم ایدی رو بده ایدی پیل کنه بس او خو چرک سوشل آدم است و خو چیزیش نمیشه بس او کس برد مردم خو بده مطلب بینچ کسته مو یک دنه میدلمن د کار داره رنگی ایدی اور یک دنه مخیر آدم د کار داره که آدم د کار داره که از خود تیر شونه این چیز کسته کنه در نظر از ما چرا که اینجا حکومت از غول غیبه
و مو معاشره مو که است نداره راست قومیه چای که مذهبیه چای که قومیه چای که مطلب سوشل اکتیویستایز مو است ای کپاسیتی نداره که مسائل مردمان آیی کپاسیتی داره که مطلب جخشور کنه گو چند گونی چاول ریک چند خلط دال رکسته چند تیم روغن ریک بوره رکسته سال یک چند دفعه یک چند خانوار بیده قد زوی مسائل حل نمیشه برایزی کسته گودن اداره ده کار داره که اداره کسته مسلسل پیش مردم برو مسلسل اپیل کنه مردم او ترست کنه مسلسل و کسته بیده و مسلسل کسته اولگیر باشه و او جای داشته باشه جگه داشته باشه شیلتر داشته باشه برای مردمایی که ناجور بی سرپرسته یا مسافر است یا دخترو اولادای ریزه که اونا کسته مجبور نشنه که اونا کسته دگیری انتر ظالمه باشه که اونا کسته تعصبی مذهبی یا تعصبی قومی یا تعصبی نسلی اونا کسته کوشش کنه تر قرار کنه یا اونا کسته بهتر میسیوز کنه خب خلاصه کسته او آدمایی که مطلب دزی کیس ما گفتم کیس ما خبر نیم همزو خاطر ما دوباره زو گب نمیزنم نمیخوایم کسته اینجا گو ویکتیم کسته دمیج نه ما مطلب اعتماد دروم که مردمایی که منی اون گراوند هستن اونا درو بلیزی کار نن کوشش نن اونا کسته کارتنا قابل تحسین قابل خراج تحسین مگن هر رنگ مگن مطلب اونا کسته قابل اپریشیبل دیگه مو که سیکند هند انفارمیشن داره مو بهتره که درباره زیاد گپ نزنی زیاد کامنتری نزنی که نخوای دمیج کنی مو آدمی که مظلوم امور مزید کسته بلیش چیزا نکنی لیکن مو کسته معاشرتی مسائل که بروزو بدرمشه اور کسته چیزا کنی خب ما مطلب یک جنرال گبابت کافی ویدیو لینکتی شد ما کسته مورم یک پرسپکتیو دیگه هم تر که وعده کردم یک حصه دیگه زیر کسته ما بگم او ایسا که ما میخواستم مثل بگم دوباره از کسته ویدیو جور کنم کامنتری شد کافی لینکتی کسته موی بود همیشه وقتی که مو درباره کویته گپ میزنی درباره بلوچستان درباره افغانستان گپ میزنی مردم هم یاری قبایلی معاشره منی قبایل که است یه خاص سنسیتیویتی داره باز مردم هم یار منی قبایلی معاشره مطلب یک میت حساب کن یک کلانترین دروغ است که مگه منی معاشرتی قبایل که است مردم مهمان نوازه مردم که است چه زمانه پناه میده اونایی که مظلوم اونار پناه میده پناه این کلانترین دروغه که گفته میشه که است درو یا این تر که است چیزا میشه که اونا که است خواتین را که است عزت میده لیکن ما از خاطر گفتم قبل مر گوش نکن بوری طرف تاریخ که است تو کنی در 1840 یک کرنلی متبر کس بوده مطلب ما رولش خبر نیم شاید میجر بوده یا مطلب گو برټیش آدم است اینج کسته ای قانونی آتر کی چیزه کسته آرتیکل پیش کرده منیزی که ابزرویشن خو مگه یعنی 40 سال پیش از عبدالرحمن انسان ها بالکل آزادانه کاروبار شما شده زن مرد ریزه کټه سودام شده نه صرف آزره خو یک حصهش بوده اینال مطلب ما اینال شمور میخوان روی درویشون شما انگلیشم شاید من اسکرینش معلوم میشه شما میتونن هر کس خواهشمند است تا ویدیو میسیج کنم ما برش لینک شم کس داره اینم شاید ما لینک چک کرتا تیج کنم قد ازی که خودون چم خانده میتونه پیج معلوم داره 126 مو پیج میخوان دیگه اش کس مو ملی 128 دو پیج نکست کس یکی سی دیگه اش کس مو میخوان ما متبرش میخوانم توخ کنم ما تب دازرگیش کس مگم که اونایی که مگمو قبایل کس مهمان نواز نبوده هر کس که کمزور بوده هر کس که دیفنسلیس این ورد از من این ورد از میگه هر دیفنسلیس هر آدمی بی‌دفاع اینا می گرفتن غلام جور میکنن در مارکت کس سودا میکنن چای زن بوده چای مرد بوده چای شیعه بوده چای سنی بوده از هر قوم مطلب منیز افغان کم لیکن مطلب قزلباش چیزا کسته ایماغ آزره منیزی کسته کتا تارگت کسته شده منیزی کسته خب بور بخانی چرا که گبایز ما کسته زیادتر انترپریتیشن کسته د منیزی میشه خب ایو مرتکه کسته اینا از بامیان طرفی کاولنگ مایه بزرگ کاولنگ کسته طرف ایماغا مرز منی ایماغ ایریا ایماغ کسته اینا تریول نه طرف میمنه خلاصه یال که مادرو میخوانم این جینا کسته د میمنه رسیده خب بزی سیچویشن میمنه کسته رو گپش میزنه خب مگم
چند مایل منده بود که مطلب مو در میمنه برسی مو کسته اونجی وشمونی یک دنه که چیزا کسته یک سلیو مارت مطلب کسته مارکت خلاصه شورت کسته دیگه اونجی یک دنه مارکتی ازی بوده که اونجی کسته غلام فروشی میشده آدم فروشی میشده منش کسته یک دنه سلیو مارکت کسته ده اونجی بوده از اونجی کسته یک دنه مرتکه با کل کسته بلی گوڑیخ کسته طرف از نامه باز از بعد کسته اینار مگه ما گوڑیخ خور کسته سودا منم لیکن د بدلی زی گوڑه کسته ما یک دنه میل سلیف میخوایم یک دنه جوان مرتکه سلیف نگفته که مطلب اینجی کسته کدام قول چیزش خالی گفته مطلب تا که اوش کده که قافله ما جلدی سر گوڑه خماده گفته یعنی گوڑه از ما برای فروخت است ما کسته د بدلی زی کسته یک دن پونی میخوایم پونی ریزه سایز گوڑه رو مگه ما یک دن ریزه سایز گوڑه میخوایم و یک دنه غلام جوان کسته میخوایم مطلب د میمنه کسته انتر اوپنلی مارکتش کسته بوده نمانش کسته خب بس اینا کسته مطلب برو مگه تو شرم نمخوره که مثلا تو کسته مخلوقی خدا کسته تو ترید شرکسته منی یا مطلب سودا فروخت منی بس اون مگه ما نمونم صرف تانا ما نیم اینچ کسته تمامی مردمان کسته اینچ کسته سودا منه بس اینچ کسته یک بسیار اهم گب مثلا مگه مو ترکی دمانی آزرگو گوسپو کسته معیاری گوسپو کسته پیسه همی تر که مو یالی که میخوای کاروبار کنی بوری کو چیز بخری مو بتا پیسه میونه روپیه د پاکستان روپیه دلار مطلب کسته تو د دکان موبری اکسچنج بونی د بدله کو چیز مو زمان کسته روپیه د منی ازره کسته روپیه چیز بده چیزا بده گوسپو بده مطلب هر چیز قیمت چقدر گوسپو معیار شه چیزا مشه گوسپو سودان مگمو تر که د منی ازرگو کسته چیزا کسته چیز بگی کرنسی سودا فروخت کسته گوسپوه منیز مو کسته کرنسی سودا فروخت کسته آدم یعنی د میمنه کسته خو خلاصه کسته ما میخواستم شمار بگم که مطلب منی بازارهای میمنه از خاطر زی ذکر شده که مطلب بامیان کاولنگ مورد چیزا بس مو گفته که مطلب د بامیان کاولنگ می کارام شده مردم سلیف سودام کده ترید سودام کده و خانه اربابا کسته خانه میرا کسته مارکت بوده مارکت برای سلیف کسته خب بس ای کسته مردم کسته یک دیخ دوزیم کده من گفتم که مطلب او پیشنه ویدیو کا ریمایندر که مطلب ازبکا ایماغا دیگه اقوام کسته منی دهاتای ازرگو ریدم کده مطلب حملم کده نزونج کسته ادمار اقوام کده مو بردن بزونار کسته دینوان سلیف کسته سودام کده یعنی آدم کسته د عنوانی مال حساب مشده د عنوانی کرنسی کسته حساب مشده خب بازمزو خاطر کسته ای از خاطر ازی اهم است که د افغانستان د چون باشه که مطلب تقریبا 1.5-200 سال پیش کسته تا حساب کنو که تا 120 سال 130 سال پیش کسته آدم سودا فروخت مشده و او اگر اینام مو قبایلی مو خواتین را عزت میدی ای کلانترین دروغ تاریخی دروغی است کلانترین دروغ تاریخی است از خاطر ازی که خواتین را اینا سودا فروخت میکرد خاتو سودا فروخت میشد منش اگر اینا مو مهمان نواز بی دروغ میکرد چرکی مطلب مو منیزی کس درو میگه هر مهمان کی میماده اینا توقع اول قرار میگرفت هر قافله کتیر میشتن هر کس تلقیز نرایخ میگرفت و ناز نه ټیکس میخواستن خب من نام ازو ټیکس او شروع میداده بعضی کس زبردستی میگرفته بعضی نه که کم خودم هستم مذهبی دیگه حضور میگفت او شروع بدی یعنی از هر قافله از هر جایی که تو درفت او شروع میداده مرافت دیگه تو هر کس حصی از خود لوٹ کده مرافت بس اگر تو د خانه گو میر و سردارش که میمادی بزو میر سردارش توقع میکرد که تو گو تحفه بدی اونار اگر تو تحفه نمیدید بزو نه کس تو زور زبردستی است رو میگرفت یعنی مطلب تو را د خانه خو د عنوانی حساب کنو که همون ترک مردم اغوانه گو کسر میگره د بدلش رنسم میخواست تو د خانه زو که مرافتی د خانه که میششت بس تو را از تو تحفه میخواست اگر تو تحفه نمیدادی تو رو کست اونجا قیدی میکرد د سر تو کست چیزم کرد اینی کست از مهمان نوازی اونم کست از احترام قبایل اینی کست قبایلی نظام حقیقتی قبایلی نظام اینمی است دیالی که مردمای کلیم منو کلمه کست هیستوریکلی گو چیزا نداره اینا کلیم هستن اینا دروغ هستن همزو خاطر کست ما میخواست می کتاب را کست ما بگم اگر شما میگرنین که مطلب گو دنا دختر تین ایج را کست یعنی اندر ایج را کست اونجا گرفته مشه یا خو شیره مجبور مونه د جسم فروشی یا هر کار از بعد بلش تشدد مشه ویدیوش کست جور مشه بالکل غیر انسانی سلوک که مشه دیات چون باشه که هی حسی کلچره
i se قبایلی روایت ای کسته این میترم شده کسته ای دروغ اگر شما کسته توقع کن که اینا کسته شما رو مثلی اینا کسته بله مهمان نوازی چیز داره یا مطلب نام مو انسانیت در میخوان یا مو اخلاقی معیار داره ای گواه کسته تمام دروغی نه تمام شی کسته کلمه یا مهمان نوازی و غیره و غیره هر چی کسته اینا صرف تمام شی لفاظی است. خب خلاصه کسته دمنیزی کسته اینجی بس ما گفتم که امپورتنت باشه که مطلب انسان از کرنسی کسته استعمال شده مریضی کسته سودا شده بازو کسته مطلب دوباره چیزا موگه که مطلب کدام انسان کسته قیمت چی چقدر باز اینجا موگه مردمای از هرات موگه از بست که کلو مردما از هرات کسته امو والی هرات که بوده دو تیم از بست که کلو مردمای هراتیاره اینا کسته دینوانی سلیو ورده دمانی بازار میمنه برای سودا که مطلب ویلیوز نه تقریبا ختم شده از بست که مطلب سلیو سپلای زیاد بوده تقریبا ویلیوی هراتی کسته از غول گم شده منیزی کسته مطلب باز ازره کسته کم ویلیو داشته بزو مگه که ازره ویلیوش اینی قزاسته اینجا مگه اگزیکت پرایس چی قزا مگه لیکن خالی مگه اینی قز کسته لیکن استمام زیاد وی که ویلیو داشته تبالیم کسته مطلب منی مارکت خریدار داشته او کسته او غلامایی بوده که از روم بوده علما معلوم نی این روم مطلب شی کسته وسترنرز اونایی که مطلب زرتچوک چیزا کسته که مو داره زرت پوست کسته در نظر از ما روم خود دیگه جای نمانده البته منی افغانستان که مو گاه که کافرستان بوده یالی نام زور چیزشتنی نه نورستان که مطلب اونایی که مو دیسندنتی چیزای الکساندری نمتر که مطلب کلاشیای مردمای کلاش که در نورد پاکستان در نظر از ما شاید گیر موقع چرا که اینا انگلیزا رو توقع نداشته شاید کسته در نظر از ما اونا که کم نقش و نگار از نکسته کم مطلب گریک ولا نقش و نگار داره همزو خاطر شاید روم که اینا مردمایش موقع شاید امونایه که مطلب این مردمای که از نورستانی موجوده کافرستانی و زمان شاید اونو مردمان ستیل کم ویلیو داشته منیش کسته مطلب یک حساب کنو که ما اینجا درو یک مفروضه درو میکنم که ما خبرن که مطلب از روم چیزه چرکینا کلیر کنه نگفته و قزل باشا کستم در ریال قزل باش درو منیج کسته امفسایز نه که مطلب ریال یعنی مطلب ازرگوم که غلام شز بس که سلیف ش زیاد بوده ترید ش زیاد مش آدم مطلب ویلوش بوده لیکن کم هراتیق بخی کم شده بوده ویلوش کسته او ترکیما درو تکست درو مفهم چرک کم گینه تکست و لیکن اونای مردم که از روم است یا در نظر از ما که از نورستان است و قزل باشه است استیل کم ویلیو که استمانش داشتن یعنی مطلب داچم باشه این مطلب امپورتنت بود که ما ذکر شد کنم که شما منی گوتر معاشره میشنین که منی زو که انسان مطلب معذره مطلب همسایه‌شی گوتر مردم است که کلیم اونا از مهمان نوازی مونه کلیم اونا از اسلام مونه کلیم اونا که از کټ مطلب اخلاقی ولا کلیم مونه که مو حقوق زن و مطلب خواتین احترام شون چیزا منی لیکن حقیقت او ای کبا که است تمام دروغ است نه صرف کلیم حقیقت یه است که در نظر از نه که آدم بالکل ویلیو نداره اصل ویلیو که است پیسه داره و خاص طور پر زن باپ خو در نظر از بالکل بریز نه اهمیت نداره خو ما نال توپ کردم یک سی دیگه که است پیج 128 که است دمنیزی ما میخوام یک ریزه حصه پاراگراف را که است منیز بخوانم منیز بسیار امپورتنت منیزو مگه خب دیگه د میمنه مطلب یک بلوک مردمان موشینده نه که یک بلوک آدرگو که است از ترس سیازی که مطلب خودتو پروتکت کنه اونا که است د سنیشت باز اینجا درو مگه که مطلب مردمای سنی را هم که است اینا درو میگرفته اقوام کده و سودام کده یعنی ای مغاره که است و علاوه زو آدرگوی که سنیشتم چیزام شمزو خاطر مگه Sunni religion is no longer safeguard against captivity. یعنی یک تیم بوده که مردمان شاید صرف شیعه ها را کسته تارگت میکرد بس اون مردمایی که مذهب خو ریله میکرد اوناش سنی میشده یک لیولی پروتکشن شاید اونار ملاوشت مردمان اونار اغوا کرده و دینوانی غلام سودان هم کرده لیکن مگیالی متر معلوم میشه که نو لانگر مطلب یال تو اگر مذهب خور بدیم سنی میشی بازم کسته دیگه اینطور پروتکشن نمیده سنی هارم کسته مطلب چای که ماغه چای سنیای آزره بوده اونار کسته استیل اقوام کرده و اونار کسته منی سلیف مارکت کسته سودام کرده
خب یک امپورتنت پوینت بود در نظر از ما که تاریخی تلخ از مو کسته تعلق شسته دیگه موگه که هر هو شخصی که بی‌دفاعه اینج امپورتنت در گپ شما دیگه گپ مذهب نمیزنه گپ بی‌دفاع است موگه هر شخصی که بی‌دفاعه اور کسته اونا دمانی مارکتی که میتونست کسو که گو کم کار گرفته بیتنه اور کسته اونا اقوام کد و برای سلیف چیزا کسته سودام کد برای امزی فورست لیبر کسته خب باز وقت اینی پوینت شما میخوایم بگم که درباره هزموه مگه امی مطلب قافله از نه که بودم گس پشت از مو یک دنریزه قافله آمد و قافله غلاما بود منی که از او قافله مطلب طرفی از میمنه آمده دو قافله کسته منی از نه کسته شیعه ازر شیعه و سنی ایماغا کسته بوده یک دنریزه قافله غلاما کسته منی از کسته ام شیعه ازر بوده ام ایماغای سنی منی از نبوده و این امپورتنت که ما میخواستم منیش بگم که عمرای از غلاما و سلیف که اونم بوده از 5 تا چند ساله تا 30 سال یعنی شما خودون چه مندازه دین که اینا مطلب مو رحم داره مطلب مو کسته چه زمانی اولاد ریزه ازن خون مطلب 5 سال مطلب یک بچه اگر 5 سال است و مطلب تو از منی دیهات چی مطلب ریڈ کی منی دغوا منی اور دوزینی بزرگ کسته منی سلیف مارکت کسته سودا میشه منیش کسته مزو خاطر ما میگم قبایلی کلچر که بوده قبایلی نظام که بوده بسیار زیاد ظالمانه بوده بسیار و اثرات از او تا امروز است امروز که شما مردمار میگن که بالکل ادغام شد نی آدمار میز نموک شه یا برایش قد شهر کارم نیاد ترید نه سودا نمیتر که تمامی از خبر کامل نالج شاید د فیوچر گو پروگرام کنی دوباره زی بیشنی گب دی یا اونای که نالج بل پیدا کنی گب دی دوبارهش بوگا چرا ما کلو قصاشن تو مازر کوئی کی از زرجات ما طرف کویته دمرا کسته عوام شن دوزی مشن یا قید مشن منیزو کسته اولاتای ریزه خاتو مرتکا تمامیش کسته انکلود است و از کویته کی طرف ایران مورد دمرای تفتان و زیدان کسته قچی کا زیاد مشده لیکن خلاصه کارام شده کافی کسته دیگه خو ما منش کسته کاف ونو ویدیو کسته در نظر ما کافی لینک شد لیکن ما خواهیم یک سمریش کسته دوباره برم سمری است که بله قبایلی نظام کسته اعتبار نکن ترست نکن و تاریخی قبایلی نظام را خبر باشن که منیزی کسته انسان بالکل ویلو نداره و منیزی اولاد ریزه بالکل ویلو نداره و خاطو خاص رو بالکل ویلو نداره دبلیز نکسته و منیزو قدزو گاه کی مردما بود تعصبات نسلی و مذهبی و قومی که منیزم شعور کسته چند گونه کسته و شدت پسند چند گونه از کسته زیادتر منیزم خب دیمنه ایسته که ما تمامی خواست منیز بگم یه است که معاشرتی تبدیلی ها که آماده از خاطر اینترنت و از خاطر چیزا که آماده ریسپانسیبیلیتی ها کسته دوگونه شده منیزی کسته آزره ضرورت داره از مردم و ضرورت داره برای اگر ما میخوایی چیزا کنی که پروموشن کلچر صرف دزی حد نمیشه که مطلب مو ټوپی جوړ کنی او کالا جوړ کنی او یک چندن خوراک کستم در کنی نریټیو سٹوری ټیلینګ از مو زیات اهم است و ای سٹوری ټیلینګ کسته صرف د حد آرټستانی صرف د حد رائټرز نه صرف کسته د حد ټیچرز نه صرف د حد انټلیکچوالز نه صرف د حد مووی میکرز نه ډراما والا جوړ کدنی نه یا مطلب نغمه نگارانی است رول ازی کسته صرف ده حد علمانی است منیزی باید عام آدم کسته رول خور ادا کنه شما منی میڈیا باید کب خور بگین شرم نخرین چاہے که او مطلب از هر عمر و هر ایج است اونا باید منی معاشره از خود کامنتری کنه میتن از منی ازار گب که گفته موشه 999 دنیش کسته فضولیات باشه مطلب کسته مطلب فضولیات چی که مطلب عامیانه باشه و قصد کارآمد نباشه لیکن یک دنیش میتونه کسته کارآمد باشه یا یک فرد میتونه مثلا کسته 100 دنه پروگرام کنه از منی 100 دنیش کسته 95 کسته عامیانه باشه زیاد قابل چیزا نباشه لیکن 5 دنیش کارآمد باشه یک دنیش کارآمد باشه خو خلاصه د مقابل نریټیو کی تروی فیلمه گفتم شو گیمینگ زدم شو میوزیک ددم شو چیزا رنگه کی ددم شو خلاصه کسته د مقابل زو مزره در که نریټیو از خود خور بگی نریټیو با کل آجای نانا بابا خالا کاکا ماما عام آدم دوستا دیگه کسته مزدورکار
هنرمند هر کس که است اینچ که است نریتیو شی مزرد داره چر که نو بچه که است زیاد تایم قد فون تیرنه زیاد تایم خور که است بله سوشل میڈیا تیرنه زیاد تایم که است قد گیم تیرنه زیاد تایم که است اونلاین تیرنه همزو خاطر شما مزرد دارن که اونلاین کانتنت که است پرودیوس کن جور کن رو کیمرا استادشن بوگین کبای خور بوگین خاص طور پر کمبوتی عجب کولو میچور سایتی فامیلیز مزرد داره حتی که ما کالاکوگیشم سلایی کڑاییشم هنرشون که است باید اونلاین که است باید تاکید دختر روزو یاد بگیره کوکینگ شی که است حتی که ما در نظر از ما حتی که سانگ پروڈکشن شی حتی که نجار شی آینگر شی باید اونلاین باید که است چیزا کنه تاکي کار پروموت شنه تاکي هنر پروموت شنه تاکي مطلب چیزا که است مردما بد نگه بگه یار اگر ما استن ویلڈنگ اونم ویلڈنگ که است یک لو کار یا ما که مکینیک کار یا استن که ما پلمبینگ یا که ما نجارم فرمسال یک لو کار نه لو کار نیست یا استن که ما سنگ تراشم خلاصه یک یا مثلا ماولی جور یا مثلا خلاصه مار کار لو کار نیست شما باید اینچ کس باید پروموت لازمی نیست که مثلا تامی کس فیلم استار باشه مووی استار باشه انتر مویا داشته انتر چیما داشته باشه انتر خلاصه چیز داشته باشه اونج باید کس خالی جان خورشو کنه یا فرم مثال چیزی خور کنه یا مطلب گو خاص هنر داشته باشه که مطلب شو کنه بگه یا مطلب اینتلیکچوال باشه که باید دریای علم را کست پیلاو کنه نه مو کست فول عام آدما کی عام چیزا کست زرد در چر کی اینا کست حصه زندگی است حصه کلچر از موسته که باید اولتای ریزن جین کرچ نه کرناوش که تو ویلڈنگ را مردم لایک نه پوست نه کامنت نه خوش ما وش طرف ویلڈنگ شاید بوره اگر وش نه که مطلب می بریک لیرینگ مطلب می مستریگری کی مردم مون انکریج نه کوکینگ شاید انکریج نه یاد بگیره سلای کڑایی کی مونی مو انکریج نه بگیره ساینس مونی تو امو انکریج نه خلاصه هر حصه هنر هر حصه چیزا که باید گفتش نه ما گپ کلو ریپیٹ کردم خاطر است که در نظر ما خیال کردم که ضروریه که اینا باید گفتش نه ویدیو کافی لینک ته بخشش باشه معذرت می خواهم همین جمع کست ویدیو رو بند کنم باز گو تایم دیگه ان شاء الله بله کو تاپیک دیگه باز روی میشه باز موگه تشکر شما